سلام دوستان، خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه. من آرنوشم. خوش اومدین به ویدیوی من. من امروز قرار بازی پاپر او آی بازی کنم. راستیتش من اصلا نمیدونم چیه، به خاطر همون میخوام از هوش مصنوعی بپرسم که این بازی چیه و یه توضیحاتی بده و بریم بازی کنیم. خب این یه بازی ساده و اعتیاد آوره که توش باید قلمرو درست کنی. روش بازی: یه مربع رنگی کاراکترت رو داری که روی صفحه حرکت میکنه. هر جا بری پشت سر یه خطی کشیده میشه. وقتی دوباره برگردی به قلمروی خودت، محدوده جدیدت به قلمرو اضافه میشه. هدف: قلمرو تو بزرگ کنی و همه صحنه ها رو بگیری. خطرها: اگه کسی به خطی که داری میکشی کسی بزنه به خطی که داری میکشی میمیری. تو هم خط بقیه رو بزنی و تو هم میتونی خط بقیه رو بزنی یا حذفش میکنی. هرچی بیشتر بگیری سخت‌تر میشه، چون همه بهت حمله میکنن. چرا جذابه والا اینا. خب دیگه بریم سراغ ویدیو. چه هپلیه. خب الان این ماییم. نمیشه رنگشو عوض کنم. نمیشه. خب ای مردم. ای وای. ای وای مردم دوباره. خب دوستان، یه خورده نوبم دیگه. حالا یه خورده نوبم. نباید، یعنی بخورم به اینا میبازم. آخه من خب یه بار دیگه بازی میکنم. این بار دیگه نوب سگ بازی در نمیارم. و چرا مرد؟ آره فهمیدم. پدستک میخوره به چیز من، نقشه من. خب من الان چیکار کنم؟ خب الان این منم الان. not no.
ای وای. یعنی اونا دیگه نمیمونه. وای چقدر من باید تبلیغ تحمل کنم. 10% پر شد. نمیخوام. نو تانکس. حوصله تبلیغ دیدن ندارم دیگه. نه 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 نه. وای نمیخواستم برم. وای من این بازی رو قطع میکنم. چقدر میخواد تبلیغ بده؟ دقیقه گذشت. 7 دقیقه است دارم بازی میکنم. حوصله ندارم. چرا مردم؟ بازم کسی بهم خورد؟ دارم مملکت که نه، دارم قلمروی خودم رو درست میکنم. اگه بذارن دیگه، اگه بذارن لعنتی ها. یه نفر رو از بین بردم. همینه. چرا؟ What the fuck؟ اوه اینه. خیلی رنگش با نمکه. مردم. باید یعنی یه ساعت تبلیغ تحمل کنم. 39%. 39%. آره 39%. من نمیخوام تبلیغ نگاه کنم دوباره. اما این بازیش خفنه ها. نو تانکس. من که با کسی کاری ندارم، لعنتی همه با من کار دارن. من سعی میکنم قلمروی خودم رو درست کنم فقط.
ببین نمیخوام حمله کنم. تو هم حمله نکن. اوکی. حمله کردم. اوه اون یه ذره رم پر کنم. بازیش با مزه است. فقط این تبلیغاش نبود خیلی بهتر بود. وای اوه. خب الان این پر بشه چی میشه؟ الان این قسمت پر بشه. من چرا آهان این قسمت پر بشه چه اتفاقی میفته؟ یعنی جای بیشتری واسم باز میشه یا چیزی میشه؟ این چیه؟ نیم دورم بازی میکنی. من نمیخوام تبلیغ نگاه کنم. ببین من با هیچ کاری ندارم. این خودش داره میره و من نمیدونم. لطفاً منو نزن. لطفاً منو نزن. خب دوستان این ویدیو واقعاً خب دوستان خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. اگه خوشتون اومد بگید، کامنت بذارید و بگید که من خوشم اومده، یعنی منظورم خودتون خوشتون اومده و بگید که پارت 2 رو بسازم یا نه. خیلی ممنون از اینکه ویدیو ما تماشا کردین. تا یه ویدیوی بعد لایک و سابسکرایب یادتون نره. حتما لایک و سابسکرایب کنید، بعد ویدیو ما تماشا کنین و تا یه ویدیوی بعدی خداحافظ.